رفته بودم سوی قبرستان شهر، هر که را دیدم صبا خوابیده بود. در کنار یکدیگر ریز و درشت، هر کسی در زیر پا خوابیده بود. خاک بر سر بود درگیر هر کسی، بی غذا و بی هوا خوابیده بود. دلبر از عاشق جدا خوابیده بود، عاشق از دلبر جدا خوابیده بود. پهلوانی با همه کوپال و یال، بی توان و ادعا خوابیده بود. قلدری که حق ما را خورده بود، مرده با نفرین ما خوابیده بود. آن که جرم داد خود را با صدا، زیر سنگ بی صدا خوابیده بود. یا فقیر مرده بود از گرسنگی، در کنار اغنیا خوابیده بود. سوختم وقتی که دیدم تاجری، در کنار یک گدا خوابیده بود. ظالم و مظلوم همه در یک ردیف، رعیتی با کدخدا خوابیده بود. زور می زد آن که عمر در معاش، ساکت و بی اشتها خوابیده بود. دوست با دشمن همه در زیر خواب، با غریب آشنا خوابیده بود. حاکم که امر دایم می نمود، زیر گل بی اعتنا خوابیده بود. دختری که از همه دل می ربود، در کنار مرده ها خوابیده بود. آن که عمر حق و ناحق می گرفت، بی رشوه و مال و ربا خوابیده بود. سارقی که مال مردم می ربود، دست خالی در عزا خوابیده بود. پس دو دست بر سر خود کوفتم، چون که دیدم هر که را خوابیده بود.